به نام خالق هستی، ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل 4، پارت 7. جرارد دورن، پزشک فرانکفورتی که در نیمه دوم قرن 16 زندگی می‌کرد، در فلسفه اندیشمندانه اش از سیاست جهان که آن را راه اشتباه می‌نامیم از یک سو و از سوی دیگر از مسیر حقیقت صحبت می‌کند، نویسنده درباره راه اول می‌گوید: بشر که ذاتاً در برابر خدا مقاومت می کند، همیشه می پرسد که چطور می تواند با سعی و تلاش از بداقبالی هایی که برایش پیش می آید فرار کند، اما از خداوند که موهبت بخشایش و رحمت کاملا از آن اوست کمک نمی خواهد. بنابراین آنها برای خود کارگاه بزرگی در سمت چپ جاده می سازند و با پیشه و ابتکار خود آن را سرپرستی می کنند. بعد از انجام این کار انسانها به سوی دنیا گام برمی دارند و از روی پل بی‌ثباتی می گذرند، اما به دلیل آنکه خداوند مهربان می خواهد آنها را به سوی خود بازگرداند، اجازه می دهد که آنها اسیر بی‌ثباتی هایشان شوند. آنها که مانند گذشته می خواهند خودشان خود را درمان کنند، به بیمارستانی می روند که در سمت چپ راه ساخته شده و داروسازی آن را سرپرستی می کند. در آنجا جمعیت انبوهی از داروسازها، جراحان و پزشکان ازدحام کردند. نویسنده مورد بحث درباره راه حقیقت که همان راه راست است میگوید: به اردوگاه خرد وارد میشوید و وقتی به آنجا رسیدید با غذاهایی که به شما میدهند بسیار قوی تر از قبل میشوید. حتی جوی کوچک هم در آنجا هست، جویباری از آب گوارا که با زیبایی شگفت‌انگیزی از قله کوه جاری می شود. آبها از سرچشمه خرد به بیرون می جهند. یکی از تفاوت‌های مهم این متن با رویای من در این است که در اینجا جدای از آن که موقعیت هتل برعکس شده، رود خرد نیز در سمت راست جریان دارد، در صورتی که در رویای من این رود در مرکز صحنه جریان دارد. واضح است که در رویای من ما با هیچ اسطوره شناخته شده ای سر و کار نداریم، بلکه به گروهی از ایده ها می پردازیم که ممکن است به سادگی آنها را ایده های شخصی یعنی منحصر به فرد دانست. با این وجود تحلیل های دقیق می توانند به سادگی نشان دهند که این رویا نیز تصویری کهن الگویی است که می توان آن را بارها و بارها در هر زمان و مکانی بازآفرینی کرد. اما باید بپذیریم که ماهیت کهن الگوی تصویر رویا فقط وقتی برایم قابل درک شد که کتاب دارن را خواندم. من این موضوع و موارد مشابهی را بارها در خودم و بیمارانم مشاهده کردم، اما همانطور که این مثال نشان می‌دهد اگر قرار است چنین تقارن‌هایی وجود داشته باشند باید به آنها توجه خاصی شود. این امر در سیبل آرتمیس نیز مشاهده می‌شود. مورد بعدی در همین باره است. 2. مورد ایگرگ، رویاها. الف، روی کوه بلندی سرگردان بودم. راه متروک، ناشناخته و دشوار بود. زنی از آسمان فرود آمد تا همراهم باشد و به من کمک کند. او موها و چشمانی روشن و درخشان داشت. گاهی ناپدید می شد. بعد از اینکه مدتی به تنهایی به راهم ادامه دادم متوجه شدم که عصایم را جا گذاشتم و باید برگردم و آن را پیدا کنم. برای انجام این کار مجبور بودم از مقابل هیولای وحشتناکی بگذرم
که خرس عظیم و جثه‌ای بود. وقتی که برای بار اول از این راه عبور می کردم مجبور بودم خرس را پشت سر بگذارم. اما زن آسمانی از من حمایت کرد. درست موقعی که می‌خواستم از کنار خرس بگذرم و او به سویم حمله کند، زن آسمانی دوباره به نزدم آمد و حیوان با دیدن او روی زمین دراز کشید و اجازه داد از آنجا بگذریم. بعد زن آسمانی ناپدید شد. در اینجا با الهه‌ای روبرو هستیم که از موهبت حمایت مادرانه برخوردار بوده و با خرس در ارتباط است. او نوعی دایانا یا DRTV گالای رومی است. زن آسمانی جنبه مثبت و خرس جنبه منفی شخصیت فرابرتر دارند که انسان آگاه را ارتقا می دهند و به ملکوت می رسانند یا او را تقلیل می دهد و به حیوان تبدیل می کند. در اتاقی برج مانند از دری رد شدیم و از پله‌های زیادی بالا رفتیم. روی یکی از پله‌های بالایی نوشته شده بود ویس اوت ویس. پله‌ها به معبدی منتهی می‌شدند که در قله کوهی سرسبز و پردرخت ساخته شده بود. آنجا هیچ چشمانداز دیگری نداشت. آنجا معبد اورسانا الهه خرس و مادر خدا بود. معبد از سنگ سرخ ساخته شده بود. در آنجا مراسم قربانی خونینی برپا می شد. حیوانات در اتاق محراب ایستاده بودند. برای ورود به محوطه معبد فرد ابتدا باید تبدیل به یکی از حیوانات جنگل می شد. معبد به شکل صلیبی با بازوهای برابر بود که در میان آن فضایی دایره‌ای شکل قرار داشت که سقف نداشت، به طوری که میشد مستقیما به آسمان و سور فلکی دب اکبر و اصغر نگاه کرد. روی محرابی که در وسط فضای باز قرار گرفته بود جام ماه قرار گرفته بود و دود یا بخار دائما از آن متصاعد میشد. در آنجا تصویر بزرگی از الهه نیز قرار داشت، اما نمیشد به وضوح آن را دید. پرستندگانی که به حیوان تبدیل شده بودند و من نیز یکی از آنها بودم باید با پایشان پای الهه را لمس می کردند. در این صورت تصویر به آنها علامت یا پیامی الهی گونه مثل ویس اوت سیس میداد. در این رویا الهه خرس به خوبی مشهود است. اگرچه مجسمه اش را نمیشد به وضوح دید، رابطه با خیشتن یعنی با شخصیت فرابرتر نه تنها به وسیله پیشگویی ویس اوت سیس آشکار میشد، بلکه چهار وجهی بودن معبد و محوطه مرکزی دایره شکلش نیز بر این امر دلالت می کند. از زمانهای قدیم هر گونه رابطه‌ای با ستارگان همیشه نماد ابدیت بوده است. روح از ستارگان می آید و به مناطق پر ستاره برمی گردد. رابطه اورسانا الهه و خرس با ماه به کمک جام ماه مشخص می شود. الهه ماه در رویاهای کودکان نیز حاضر می شوند. دختری که در شرایط روانی بسیار سختی بزرگ شده بین سنین 7 تا 10 سالگی بارها شاهد این رویا بود. بانوی ماه همیشه در کنار آب نزدیک فرودگاه در انتظارم بود تا مرا با خود به جزیره اش ببرد. متاسفانه او نمی توانست به یاد بیاورد که در آنجا چه اتفاقی افتاد، اما رویایش به قدری زیبا بود که همیشه آرزو می کرد باز هم آن را ببیند. اگرچه همانطور که معلوم است این دو رویابین با هم شباهتی ندارند، بنمایه جزیره در رویای قبلی به شکل قله غیرقابل دسترس یک کوه ظاهر شده بود. 30 سال بعد دختری که بانوی ماه را دیده بود فانتزی دراماتیکی داشت. از کوه تیره و صعب العبوری بالا می رفتم
که در بالای آن قله گنبدی شکلی قرار داشت. وقتی وارد گنبد شدم خود را در مقابل زنی دیدم که روی سرش کلاه خودی با شاخ گاو داشت. من بلافاصله او را شناختم. او همان بانوی ماه رویای دوران کودکیم بود. به دستور او به سمت راست رفتم و خورشید درخشان و خیره کننده ای را دیدم که در سمت دیگر حفره عمیقی بود. بالای حفره پل متحرکی قرار داشت که من روی آن گام نهادم، در حالی که می دانستم نباید به پایین نگاه کنم. ترس عجیبی وجودم را پر کرده بود. پس با سرعت جلو رفتم. بوی خیانت می آمد، اما بالاخره از پل گذشتم و در مقابل خورشید ایستادم. خورشید گفت اگر بتوانی 9 بار به من نزدیک شوی و نسوزی همه چیز درست می شود. اما ترس من هر لحظه بیشتر می شد. نهایتاً به پایین نگاه کردم و بازوهایی مانند بازوی اختاپوس دیدم که از زیر خورشید به سمت من دراز شده بود. با وحشت عقب رفتم و در آن حفره عمیق سقوط کردم، اما به جای افتادن بر زمین در آغوش زمین مادر افتادم. وقتی سعی کردم به چهرهش نگاه کنم او به خاک تبدیل شد و متوجه شدم که روی زمین دراز کشیدم. آغاز این خیال به شکل قابل توجهی با رویای قبلی تطابق دارد. بانوی ماه در بالا به وضوح با زمین مادر تفاوت دارد. بانوی ماه رویابین را وامی دارد که وارد ماجرای مخاطره آمیزی با خورشید شود. زمین مادر با حالتی حمایتگرانه او را در آغوش مادرانه اش می گیرد. به نظر می رسد رویابین مثل کسی که در خطر باشد نقش کر را ایفا می کند. به مجموعه رویاها بازگردیم. شما 2 تصویر را مشاهده می کنید که هرمن کریستین نقاش اسکاندیناویایی آنها را کشیده است. 1. نخستین تصویر یک اتاقک روستایی به سبک اسکاندیناویایی را نشان می دهد. دختران روستایی با لباسهایی زیبا دست در دست یکدیگر در صفی قدم میزنند. کسی که در وسط ایستاده از دیگران کوچکتر است و علاوه بر آن قوز دارد و سرش را به عقب برگردانده است. این نکته و نگاه خاص چشمانش به او ظاهر یک جادوگر را داده است. 2. تصویر دوم اژدهایی را نشان می دهد که گردنش کل تصویر و به ویژه دختری را در بر گرفته که اسیر اژدهاها شده و نمی تواند حرکت کند، چون اگر حرکت کند اژدها که می تواند بدنش را بزرگ یا کوچک کند نیز حرکت خواهد کرد و اگر دختر بخواهد خود را رها کند اژدها به راحتی دوباره گردنش را به دور او حلقه می کند و باز هم او را می گیرد. عجیب این که دختر چهره ای ندارد، یا حداقل من نتوانستم چهرهش را ببینم. نقاش رویا می آفریند. انیموس اغلب به شکل یک نقاش پدیدار می شود و یا نوعی ابزار فرافکنی دارد، یا اپراتور سینما یا مالک نمایشگاه نقاشی است. همه اینها اشاره به انیموس به عنوان واسطه میان خودآگاه و ناخودآگاه دارند. ناخودآگاه تصاویری را در خود دارد که مخابره شده‌اند، یعنی به وسیله انیموس در قالب فانتزی یا به صورت ناخودآگاه در زندگی و اعمال بیمار آشکار شده‌اند. فرافکنی انیموس موجب به وجود آمدن روابط خیالی عشق و نفرت نسبت به قهرمانان یا شخصیت‌های منفی می شود. قربانیان مطلوب، خواننده، هنرمند، ستاره سینما، قهرمان ورزشی و غیره می شوند. در تصویر اول دوشیزه ویژگی‌های شیطانی دارد، چون قوزی است که روی شانه نگاهی شیطانی به پشت سر می اندازد. به همین لحاظ انسان‌ها طلسم‌هایی را که برای مقابله با چشم زخم می سازند به پشت گردنشان
می آویختند، چون پشت سر منطقه آسیب پذیر است، یعنی جایی که نمی توان دید. در تصویر دوم دوشیزه در قالب قربانی بیگناه یک هیولا در آمده است، درست مثل قبل که میان هویت زن آسمانی و خرس رابطه ای وجود داشت. در اینجا نیز دختر جوان و هیولا با هم رابطه ای دارند که در زندگی واقعی فراتر از حد یک شوخی زننده است. این امر در این تصویر به معنای توسعه شخصیت خودآگاه است و از طریق توانایی قربانی از یک سو و خطر چشم زخم دختر قوزی و قدرت اژدها از سوی دیگر مشخص می شود. دال، بخش رویا و قسمتی تخیل دیداری. جادوگری شعبده هایش را برای شاهزاده هندی نمایش میداد. او از زیر پارچه‌ای دختر جوان و زیبایی را ظاهر کرد. دختر رقصنده بود و می توانست ظاهرش را تغییر دهد یا حداقل مخاطبان را با القای توهمات افسون کند. در طول رقص او با تغییر موسیقی به دسته‌ای زنبور تبدیل شد، بعد به یوزپلنگ، فواره آب و سپس اختاپوسی که به دور صیاد جوان مروارید حلقه زده بود. او در بین نمایش در لحظات حساس تبدیل به انسان می شد. آنگاه تبدیل به خر ماده‌ای شد که 2 سبد پر از میوه‌های شگفت‌انگیز بر پشت داشت، بعد به شکل طاووسی با پرهای رنگارنگ درآمد. شاهزاده از شدت خوشحالی از خود بیخود شد و او را به نزد خود خواند، اما او به رقصیدن ادامه داد. حالا برهنه شده بود و حتی پوست تنش را پاره کرد و بالاخره تبدیل به اسکلت برهنه‌ای شد و به زمین افتاد. او را دفن کردند، اما شب هنگام سوسن سفیدی از گورش سر برآورد و از میان گلبرگ‌های آن بانوی سفید پوشی بیرون آمد که به آرامی در هوا شناور شد. این بخش از رویا دگرگونی‌های پی در پی زن افسونگر را نشان می‌دهد. افسونگری یک ویژگی منحصراً زنانه است تا زمانی که تبدیل به شخصیتی تغییر شکل یافته می‌گردد. این خیال به عنوان نوعی تمثیل ساخته نشده است، چون بخشی از آن رویا و بخش دیگرش تخیل ناگهانی است. در کلیسایی هستیم که از ماسه سنگ ساخته شده است. نزدیک محراب دختری در لباس قرمز از صلیب کنار پنجره آویزان است. خودکشی؟ درست همانطور که در مورد قبل قربانی کردن کودک یا گوسفند نقش مهمی داشت، در اینجا نیز قربانی کردن دختری که از صلیب آویخته شده اهمیت دارد. مرگ رقصنده را نیز میتوان در همین راستا درک کرد، چون این دوشیزه ها همیشه محکوم به مرگند، زیرا غلبه پیش از حد روان مؤنث در وجودشان فرایند کسب هویت را میپوشاند، یعنی مانع از بلوغ شخصیت میشود. دوشیزه به انیمای مرد ارتباط دارد و برای دستیابی به اهداف طبیعیش از آن استفاده می کند که در آن توهم مهمترین نقش قابل توجه را ایفا می کند. اما تا زمانی که زن رضایت ندهد، زن و مرد باشد، هیچ هویت زنانه‌ای ندارد. او پوچ است و فقط می درخشد و بنابراین ظرف مناسبی برای فرافکنی‌های مردانه است. با این وجود زن به عنوان یک شخصیت با این تصویر کاملا تفاوت دارد. در اینجا توهم دیگر به کار نمی آید. بنابراین وقتی پرستش شخصیت مطرح می شود که حقیقت دردناک بخش دوم زندگی انسان است و قالب بچگانگی خیشتن نیز ناپدید می گردد. تنها کاری که در اینجا باید انجام دهم توصیف کور به عنوان شخصیتی قابل مشاهده در مرد، یعنی همان
انیماست. از آنجا که تمامیت مرد تا زمانی که منحرف و همجنسگرا نباشد میتواند فقط مردانه باشد. شخصیت زنانه انیما را نمیتوان به عنوان شخصیت فرابرتر در نظر گرفت، اما به ارزیابی و موقعیت متفاوتی نیاز دارد. در نتیجه فعالیت‌های ناخودآگاه انیما هم به عنوان دوشیزه و هم مادر ظاهر می شود و به همین دلیل تفسیر شخصی همیشه او را به مادر شخصی یا یک شخصیت مؤنث دیگر تقلیل می دهد. معنای واقعی این تصویر طبیعتاً در این فرایند از میان می رود، همانطور که این فرایند در مورد همه تفسیرهای تقلیل دهنده در حیطه روانشناسی ناخودآگاه یا اسطوره‌شناسی نیز صدق می کند. تلاش‌های بیشماری که در زمینه اسطوره‌شناسی صورت گرفته تا خدایان را با توجه به معانی خورشیدی، قمری، ستاره‌ای یا شهابی درک کنیم. چیز مهمی به شناخت ما از این پدیده ها نیفزودند، بلکه برعکس همه آنها ما را در مسیر اشتباهی قرار دادند. بنابراین هنگامی که در رویا یا توهمات ناگهانی با شخصیت مؤنث ناشناخته‌ای برخورد می‌کنیم که معنای آنها بین الهه و بدکار در نوسان است، پیشنهاد می شود اجازه دهیم تا این زن استقلال خیش را حفظ کند و او را تا حد مفاهیم قراردادی و شناخته شده پایین نیاوریم. اگر ناخودآگاه این زن را موجودی ناشناخته بدانند، نمیتوان این دیدگاه را به زور تغییر داده و به تفسیری منطقی دست یافت. مانند شخصیت فرابرتر، انیما نیز دو قطبی است و بنابراین میتواند یک لحظه مثبت و لحظه‌ای بعد منفی باشد. او گاهی جوان و گاهی پیر است، گاهی مادر و گاهی دوشیزه است، گاهی فرشته نیکوکار و گاهی جادوگر است، گاهی قدیس و گاهی بدکار است. به دلیل همین دوگانگی ها انیما رابطه پنهانی با اسرار و به طور کلی با دنیای تاریکی دارد و به همین دلیل اغلب به بنمایه مذهبی باز می گردد. هر کجا که انیما تا حدی شفافیت دارد، همیشه رابطه ویژه‌ای با زمان دارد. در نتیجه انیما کم و بیش جاودان است، چون فراتر از زمان است. نویسندگانی که روی این شخصیت دست گذاشته‌اند همیشه بر این ویژگی انیما تأکید ورزیدند. می توانم در این مورد به او و بازگشت او در اثر رایدر هاگارد، آتلاندا اثر پیربینونی و بالاتر از آن به قدم زدن در شب اثر ویلیام اسلون اشاره کنم. در همه این موارد انیما همانطور که ما آن را شناخته ایم فراتر از زمان قرار دارد و متقاعداً بسیار پیر است یا موجودی است که از قوانین متفاوتی پیروی می کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.